ساعتی مقابله اشتدین شما؟ ها؟ آلی باز مقابله بیلین الا شروع 1 2 3 1 2 3 شروع اونا باید دی تو یارا باید دی تو ها؟ باز مقابله لتاسیه دفره وزی بودک؟ وزی بود؟ کدامش از تویا؟ ای از تویا؟ خویش از تویا؟ خوینال مقابله بیلین الا 1 2 3 وانا صبر اقدف آلی ای بردک این آلی صبر اقدف صبر تا 5 دفعه را خو 1 دفعه ای برده 1 دفعه ای برده خو هر کدام شما اگر جید کدین ما گبا گوش هر کدام شما جید کدین ما اینام میدم خو تیگه نه خو گبا گوش 1 دفعه تو برده 1 دفعه ای برده این آلی 3 مقابله دیگه مانده خو تا 5 کی جلدی مبره حالا 1 2 3 شروع باز دوی نرم تو برده خو اینال صبر 2 بازی ری برده 1 بازی تو برده اینال استارت دیگه شروع یه نه بدلی مونه بار بدلی وزی بود بار صبر خو شروع بار شروع وانا ای بردک 3 بازی را ای برد تو 1 بازی را بردی 3 بازی را ای بردک اینالی برد جیت کد خو اینالی ما تو را اینام تو میدم خو چیز بدم اینام تو ها چیز بدم اینام تو صبر ما پیسه یک من بیا اینام از تو خو که تو جید کده ساعتی تو را نرسته روپیا اینام از تو حالا بیا اینجا 1 دفعه ده اسپید 1 اسپید ده حالا دیگه تو نرسته ماشالله ماشالله نام از تو چیه؟ حسنین ماشالله حسنین نام از تو چیه؟ علی اکبر ماشالله اردویشم خوب مقابله اشتدین یار مزه کدی تق تقیان ای ریزه گودی داده تویه؟ داده تو باشه نه؟ ماشالله لالیخ دیدی چی مقابله اشتدن؟ انا؟ خوش شدی؟ ها؟ لالیت مقابله رو بایدد نه؟ بگی دیگه گو گپ خوب بگی هلا ها گودی؟ ها؟ گپ زده نمیتنه الله ای گودی نوربان ای چی خوب نوربان دختر ماشالله